صبح بخیر. صبح بخیر. نهال هنوز خوابه؟ صبح زود از خواب بیدار شد و رفت بیرون. مهند چطور؟ اونم رفت بیرون، فکر کنم با هم رفتن. نهال نگفت کجا میره؟ نه، ولی شهیره میدونه، اگه بخواین ازش میپرسم. نه ممنونم. از دیشب حس میکنم خیلی عوض شدم. نمیدونم چی شده ولی حس خیلی خوبی دارم. منم متوجه این موضوع شدم. میبینم که صورتت خیلی خوشحاله، دیگه مثل قبل غمگین نیست. ببخشید. اگه میخوای جواب بده. مهم نیست. از خونه زنگ میزنن، میخوان بدونن کجام. نگفتم میخوام بیام اینجا. اگه راستشو بخواین ناراحت نشینا، اصلا دوست نداشتم بیام، ولی دلم میخواست با شما صحبت کنم. دست پاچه شدی؟ آره خیلی، چون چیزیو که سالها آرزوشو داشتم تو چند لحظه برآورده شد. نمیتونم باور کنم. مدام از خودم میپرسم چیزیو که شنیدم واقعیت داشت یا من خیالاتی شدم، ولی خدا رو شکر که واقعیت داشت. دیشب تا صبح نتونستم بخوابم، فقط داشتم فکر میکردم. چرا خودش به هم نگفت که دوستم داره؟ حتما نمیدونه که دوستش دارم، چون من نذاشتم که چیزی بفهمه. نکنه هنوز فکر میکنه که دختر بچه‌م. مهم اینه که حالا تو خودتو چطور میبینی؟ من خیلی خوشحالم، ولی اون فکر میکنه که هنوز اون دختر بچه بیمارم. به خاطر همین به خودم نگفت. راستش این موضوع خیلی ناراحتم میکنه. نمیدونم باید چی کار کنم. امروز قدم بزرگی برداشتی. احساساتت رو که قبلن برام غیر مستقیم عنوان میکردی، امروز با جرأت گفتی. تو مرحله بچگی رو پشت سر گذاشتی. فکر میکردم نتونم این موضوع بهتون بگم، ولی این اولین باره که تونستم اعتراف کنم. من مهند رو دوست دارم. یه بار اینو گفتم، ولی از این به بعد میخوام همیشه بگم من عاشقشم. شما تازه ثبت نام کردین؟ معلوم هست کجایی؟ باشگاه. اون با توه؟ کی؟ نهال، اون با توه؟ نه، چرا میپرسی؟ به من دروغ نگو. جریان چیه؟ میخوای بگی واقعا نمیدونی چی شده؟ سمر منظور چیه؟ من نمیفهمم داری چی میگی. دیشب چی کار کردی؟ هیچی. گفتم دروغ نگو. به من دروغ نگو. دیشب تو آشپزخونه چی کار کردین؟ منظورت از این حرفا چیه سمر؟ گفتم حرف بزن، زود باش. من دارم میام. اول جواب منو بده. باید ببینمت.
بفرمایید. من که قهوه نخواسته بودم. همیشه همین موقع قهوه تونم خفه شو و برو گم شو. شما همه کارتون رو به موقع انجام میدین؟ برو بیرون و در رو ببند. برای چی وایستادی؟ برو دیگه. همیشه هر کاری که دلتون میخواد انجام میدین. دیوونه شده، زده به سرش. بله خانم، متوجه شدم. چشم. نه نگران نباشین. حتما رو چشم خانم. خدا نگهدار. لمیز خانم بود. چی گفت؟ قرار دیر بیاد؟ به تو هیچ ربطی نداره. اگه میشه یکم کمتر فضولی کن. تو چای تو بخور و بعدش هم برو. هر دقیقه به دوربین نگاه کن و لبخند بزن. خب حالا این کیک ها رو کی گذاشته اینجا؟ ها؟ من نداشتمشون. شاید جمیله گذاشته. این چه زندگیه؟ من دیگه تحمل ندارم. چی شده؟ هیچی، من فقط براش قهوه بردم. بعد شروع کرد با من دعوا کردن. بده من بشورم. بده من. مادمازل یکم کار داره، گفته شاید دیر کنه. تا بخواد اون بیاد یکیتون پاشه برو اتاق مرتب کنه. من حوصله ندارم، نمیخوام هیچ کاری انجام بدم. سایلا چی کار میکنی؟ کارت تموم نشد؟ چرا اومدم. جمیله مادر جون چرا نشستی؟ پاشو یکم کمک کن، برو اتاق بچه ها رو مرتب کن. پاشو. دوباره غرغر نکنی یا. از صبح سر پا وایستادم، دیگه دارم میمیرم. همه ی کارا رو من باید انجام بدم؟ مثلا به کارگرها سفارش کرده بودیم که اتاقو به هم نریزن. ببینم، نگفتم وسایلو کی میارن؟ گفتن تا بعد از ظهر میاد، ولی فکر کنم تا شب طول بکشه. با این حساب باید تا آن موقع کارمونو تموم کنیم. زود باشید دیگه، عجله کنید. مادمازل زنگ زد گفت یکم دیر میکنه. پاشو دیگه جمیله. من میرم تو حیاط. بفرمایید. خیلی ممنونم نوشه جان. خیلی خوشحال شدم از اینکه تشریف آوردین. نگران بودم نکنه از دست ما ناراحت بشین. نه بابا، این حرفا چیه؟ برعکس، شما به من کمک کردین. کاری که شما در مورد بشرا برام انجام دادید و فراموش نمی کنم. خیلی ناراحتم که به همین راحتی همه چی رو تموم کرد. بشرا خیلی اذیتمون کرد. متاسفانه بله. برای نهال و مهند شایعات زیادی در آورد. همه چی رو به هم ریخت. هر چقدر بگم باورتون نمیشه. ولی به خودش لطمه زد. دیگه واسش هیچ پیشنهاد کاری نیومد. دیگه کی بهش کار میده؟ مگه مردم از جونشون سیر شدن؟ همه میدونن عدنان بیک بر علیهش شکایت کرده. راستش من خیلی وقته که ندیدمش. دوستاش میگن که هنوز تو همون وضعیت بحرانی به سر میبره. اوضاع اینجا خیلی بده. آدم به راحتی نمیتونه کار پیدا کنه، پس بهتره بره خارج از کشور کار کنه. اینجا دیگه به دردش نمیخوره. بیکاریم باعث میشه که روز به روز افسرده تر بشه. پس طبیعتاً همین موضوع باعث میشه که فقط به فکر انتقام گرفتن باشه. اینطوری به خانواده زیاگیل ضربه میزنه. من از این موضوع نگرانم. ای کاش همون موقع جلوشو نمیگرفتم. ای کاش میذاشتم کارشو انجام بده. من از کجا خبر داشتم قراره اینطوری بشه؟ هنوزم با کمپانی خارج از کشور ارتباط داری؟ بله. ای کاش میشد واسش همونجا یه کاری پیدا کنین. اینطوری برای خودشم بهتره. فکر کنم بتونم یه کاری بکنم. دارین جدی میگین؟ بله. یه کمپانی هست که چند بار درخواست همکاری با بشرا رو کرده، ولی من همیشه دنبال یه بهونه بودم. شما واقعا در حق من لطف میکنین. نمیدونید چقدر عدنان بیکو با این کارتون خوشحال میکنید. باور کنید راست میگم. ولی من نمیخوام کسی چیزی از این موضوع بدونه. باشه حتما.
من امروز با اون کمپانی تماس میگیرم. خب عدنان بیک نمیتونه یه همچین درخواستی رو بکنه. اگه بدونه من این کارو کردم ناراحت میشه. من نمیذارم کسی متوجه شه. شما نگران نباشین. واقعا خیلی خوبه آدم دوستای خوبی مثل شما داشته باشه. من زن خوششانسی هستم. در واقع این مایم که خوششانسیم فیروزه خانم. خیلی ممنون. سلام. ممنون از این که اومدی. راستش نمیخواستم بیام، ولی از صدات فهمیدم که خیلی ناراحتی. آره خیلی ناراحتم. معلومه. خوش اومدید. چی میخوری؟ اگه میشه یه اسپرسو. منم یه قهوه ساده. الان حاضر میشه. هنوز از دستم ناراحتی؟ آره، چون کاری که میکنی اشتباهه. به جای اینکه رو پای خودت وایسی، میخوای به هلمی بیک تکیه کنی؟ واقعا نمیتونم هضمش کنم. آروم باش عزیزم، گریه نکن. باور کن خیلی پشیمونم. من واقعا معذرت میخوام زینب. بگو ببینم هلمی بیک اذیتت کرده؟ نه، خیلی میترسم. نمیدونم چطور میتونم از دستش خلاص شم. نمیتونم این وضع تحمل کنم. من از دست خودم خیلی شاکیم. آخه چطور تونستم بهش اعتماد کنم؟ عزیزم گریه نکن، آروم باش. آخه چجوری باید آروم باشم زینب؟ مهند باهات حرف نزده؟ بهش زنگ زدم، گفتم حالت بده و به کمکش احتیاج داری. اینجوری به هم زل نزن. نمیتونستم دست رو دست بذارم و هیچ کاری برات نکنم. باید یه کاری میکردم، ولی ظاهراً بی نتیجه بوده. مهند اومد جلوی خونه. جدی؟ ولی هلمی رو دید و بعدش رفت. وای از دست تو. دیگه نمیدونم باید چی کار کنم. این هفته با عدنان بیک دادگاه دارم. کاری از دستم بر نمیاد. نمیتونم جریمه ها رو بپردازم. باید چی کار کنم؟ بذار هلمی بیک به جا جریمه ها رو بده. مگه قرار نبود کمکت کنه؟ من از اون کمک نمیخوام. آخه چرا متوجه نیستی؟ من دارم میگم میخوام ازش دور بشم، تو میگی بذار کمکت کنه. خب پس میخوای چی کار کنی؟ نمیدونم. خب پس با عدنان بیک حرف بزن و ازش عذرخواهی کن. روم نمیشه باش حرف بزنم. بهتر از اینه که از هلمی بیک کمک بخوای. امتحان کن، شاید درست شه. من اینجا. بگو میشنوم. میخواستی چی بگی؟ حتما تو راه برای خودت یه دروغی چیزی ردیف کردی.
آخه واسه چی باید دروغ بگم؟ تو این خونه واسه من جاسوس گذاشتی؟ کی بهت خبر داد؟ مادرت که نهال؟ کدومشون؟ هنوز نهالو ندیدم. آه. پس این کار مادرته. وقتی خودت هدفشو میدونی واسه چی حرفاشو باور میکنی؟ چرا جواب سوالمو نمیدیدی؟ شب چی کار کردین؟ نمیدونم چی میخوای ازم بشنوی. من گرسنم شد رفتم یه چیزی بخورم، نه حالم تشنش بود، اومده بود آب بخوره. تو راجب من چی فکر کردی؟ دیوونه شدی؟ سمر تو به نهال حسادت میکنی؟ باورم نمیشه. عدنان فکر میکنه تو نهال رو دوست داری، مامانم هم از این فرصت استفاده میکنه. تو همین روزا هم داره یه اتفاقای عجیبی میفته. آخه مگه اینا تقصیر منه؟ انگار زیادم از این وضعیتی که پیش اومده ناراحت نیستی. عمود دیگه بهت شک نداره. ولی چرا به آینده این موضوع فکر نمی کنی مهند؟ سمر این اتفاق ممکن نیست پیش بیاد. مامانم نقششو کشیده، پس مطمئن باش عملیش می کنه. دیر یا زود باید منتظر این اتفاق باشم. سمر تو خوب احساس منو نسبت به نهال می دونی. این خیلی خنده داره. غیر ممکنه. خودت میدونی من دلم با کیه. وقتی پیش تو هم خیلی آرومم. اینو چندین بارم بهت گفتم. راجب من بد فکر نکن. به جز تو نمیتونم به کس دیگه ای فکر کنم. اینو خودت هم میدونی. الان نه. مهند. چی شده؟ هیچی. داشتم بهش میگفتم که امروز پدرت برمیگرده. آره میدونم. فکر کنم الان دیگه برسن. فکر کردم رفتی دانشگاه. تعجب کردم ماشین تو دیدم. باشگاه بودم. ولی بعد از ظهر کلاس دارم. یه دوش میگیرم و میرم. تو کجا بودی؟ یه سر رفتم پیش دکترم. مگه قرار نبود فردا بری؟ آره به جاش امروز رفتم. چیزی شده نه حال؟ نه همین جوری رفتم. تو حالت خوبه؟ آره هیچیم نیست. فقط به خاطر بابا میرم پیش دکتر. من باید برم، یه جلسه تو خیریه دارم. منم باید برم اتاقم رو مرتب کنم. دوست داری با من بیای؟ مطمئنم بهت خوش میگذره. قراره امروز وسایل رو بیارم. کی میارن؟ تا بعد از ظهر میرسه. میخوای تو خونه منتظر وسایل بمونی؟ تو که از دستت کاری بر نمیاد. وقتی برگردی همشونو آوردن. زود باش نهال، برو لباستو بپوش. دوست دارم تو هم با هم بیای. چی بگم؟ جلسه ی امروز و دخترها از خانواده های مهم تشکیل میدن. به نظرم وقتشه که دیگه تو هم تو این جلسه ها شرکت کنی. بیا دیگه، مامان و بیستانم هست. آه فیروزه خانمم میاد. باشه حالا که اینطوره میام. آفرین دختر خوب. میرم لباسمو عوض کنم. زود باشه. سلام عدنان بیک.
ممنون. سلام خانم. خیلی ممنون. سلام آقا. بله. عدنان بیک و انعام خانم رسیدن. خیلی خوب. متشکرم. تصمیمی که واسه هلمی اونار گرفتیم تو روزنامه ها منتشر شد. از روزنامه اقتصاد تماس گرفتن و میخواستن با شما صحبت کنن ولی من ردشون کردم. مواظب باش. ما حرفای خودمون رو تو آنکارا زدیم. یادت باشه. در مورد جلسه آذربایجان هماهنگ کردم. شما باید حتما حضور داشته باشید. از همین میترسیدم. حالا که اینقدر ضروریه باید بری. راه دیگه ای نداری. درسته. به منشی بگو برام بلیت رزرو کنه. حتما الان بهش خبر میدم. چیز دیگه هم هست؟ دو روز دیگه دادگاه بشرا خانومه. فکر کنم شما حضور نداشته باشید. اونو خودت حلش کن. لازم نیست من قاطی این موضوع بشم. خواستم یادآوری کنم. متوجه شدم. ممنون. رو میز دفترتون چند تا برگه گذاشتم. لطفا امضاش کنید. باشه میخونم بعد امضاش میکنم. میترسم هلمی از قضیه دادگاه بشرا سوء استفاده کنه. اینجوری به خودش ضربه میزنه. سلام. اتفاقا میخواستم صدات کنم. بیا تو. رسیدم به خیر. ممنون پسرم. ممنون. اکنون فهمیدی برای چی رفته بودیم آن کارا، درسته؟ بله. بشین. من تنهاتون میذارم. فکر کنم اینجوری راحت تر باشین. معلومه که خسته ای. یکم. اگه به خاطر مسئله پدرت نگران و ناراحتی من. نه، من از چیزی ناراحت نیستم. شما باید این کارو میکردی. ولی میخوام در مورد وضعیت خودم باهاتون صحبت کنم. صبح برام یه برگه رسید که قراره من به کارگاهی که تو قزاقستان اعزام شم. این درخواستو من دادم. میخواین به خاطر کارهای پدرم من از شرکت دور کنین؟ حد میزدم اینطوری فکر کنی. اعزام کردنم به اونجا چه معنی دیگه ای میده؟ خواهش میکنم اشتباه نکن. اونجا یه مدیر میخواد. باید حتما اونجا باشی. به خاطر همین ازت خواستم بری. البته قبل از اون قراره با هم توی جلسه تو آذربایجان حضور داشته باشیم. ولی جلسه فرداست. درسته. امروز باید بریم. برای سفر آماده شو. باشه. عدنان بیک، اتفاقی که بین من و مهند افتاد بهتره در موردش صحبت نکنی. نمیدونم به شما چجوری رسوندم ولی خواهش میکنم اجازه بدین توضیح. خواهش میکنم. من همینجوریش استرس دارم. به خاطر یه مسئله شخصی نمیخوام فکرم رو درگیر کنم. لطفا. متوجه شدم. میرم آماده بشم.
عجله کنید، زود باشین دیگه. میدونین که وقتی سمر خانم برگرده دیگه نمیتونیم عکس بگیریم. آه، فقط مواظب باشین تو عکس چاق نیفتم. نمیدونم جدیدن چرا اینقدر بد عکس شده. اتفاقا برعکس. انجی عزیزم چطوری؟ خیلی وقت پیدات نیست. ما همیشه همینجاییم. این شما این که تشریف نمیاری. درست میگه، یکم حوصله‌ام کم شده و گرفتارم. خب ولی اول سال نباید کسی جایی فرار کنه، باید هممون بشینیم و برای جشن تصمیم بگیریم. مسلم عزیزم باید همین کارو بکنی. با اجازه. سلام. خوش اومدی عزیزم، حالت چطوره؟ راستش بد نیستم، ممنون. سمر خانمم اومد. سلام. خوش اومدی. سلام. او نهال، چه عجب. خب دیگه بچه ها، قول میدم که بعدن به همه یه سوالاتون با حوصله جواب بدم. باشه خانم. فعلا با اجازتون، جلسه داره شروع میشه. ممنون. نکنه مامانو به جای من رئیس کردن، فقط یکم دیر کردن. حالیتون چطوره؟ ممنون. شما چطورین؟ عزیزم خیلی کار خوبی کردی که اومدی. سمد ازم خواست که بیام. عالیه. شنیدیم قراره یه خانم خوشگل به گروه ما اضافه بشه. باعث افتخاره. حالت چطوره نهال جان؟ من خوبم، شما چطوری؟ از دیدنت خیلی خوشحالم. خیلی خوشحال شدم، کار خوبی کردی اومدی. باسم یه تنوع میشه. باید اولین قدمتو تو خیریه با احتیاط برداری. شاید بتونیم از نظراتت استفاده کنیم، درست نمیگم؟ نظرتون چیه که شروع کنیم؟ خیلی خوبه، بهتره که شروع کنیم. بفرمایی. راستی در مورد اون موضوع. در مورد کدوم موضوع؟ اون موضوعی که میخواستین با هم در موردش صحبت کنید دیگه فراموش کردین. نگران نباش عزیزم، به زودی همه در مورد این موضوع با هم حرف میزنن. مامان بیا دیگه. اومدم دخترم. میریم خونه مفصل با هم حرف میزنیم. خدا کنه نتیجه جلسه خیلی خوب باشه. بفرمایید. سلام به همگی. سلام. بفرمایید بشینید. بشینید اینجا. خیلی ممنون. من نتایج جلسه قبل و به طور خلاصه جمع‌آوری کردم، میدم تا بخونید. همه کامل بخونید، بعد نظراتتون رو به من بگید. ممنون. ببینم اینجا چی کار میکنی؟ میخوام عدنان میکو ببینم. میخوای به خاطر بابا بیفتی به پاش؟ یا باز آقای حلمی یه نقشه جدید کشیده؟ اصلا به اون ربطی نداره، من برای کار خودم اینجا. تو از بابای من چی میخوای؟ اون تو رو تومه قرار داده بدبخت، داره گولت میزنه. به تو هیچ ربطی نداره، برو کنار. میخوام عدنان زیاگیل رو ببینم. بگم شما کی هستی؟ بشرا بندر. ما با بقیه شریکامون تو آذربایجان به توافق رسیدیم، ولی ای کاش خبر به جاهای دیگه نمیرسید. اگر آن نباشین فقط یه سوء تفاهم بوده. به هر حال باید یه سر بریم اونجا تا موضوع رو حل کنیم، راه دیگه ای نداریم. گزارش ها را بدون هیچ نقصی با همه جزئیاتش برام بیار. بله عدنان بیک. ببخشید که مزاحم شدم. بشرا اینجاست. میدونستم قبل از قرار دادگاه اینجا پیداش میشه.
میشه چند دقیقه ما رو تنها بذارین؟ حتما. نگو منتظر بمونه. بله حتما. من میدونم داری به چی فکر میکنی. دختر تقصیری نداره. اون حق داره از این موضوع ناراحت باشه. اون به مهانت علاقمند بود. گناهی نداره. عکس العملش کاملا طبیعیه. قبول دارم زیادی شلوغش کرد. نمیخوام ازش دفاع کنم. ولی در نهایت حق با اونه. بله خب چی کار باید بکنم؟ فقط یه کار میتونی بکنی. تو باید از شکایتت صرف نظر کنی. البته این بعد از پرداخت کامل جریمه است. بین نهاد و مهند یه خبراییه. مطمئنن خبرش منتشر میشه. اون وقت مردم دیگه ولت نمی کنن. ازت توضیح میخوان. میپرسن چرا ازش شکایت کردی. حلمی اونالم از این فرصت استفاده میکنه تا آبروی ما رو ببره. پس بهتره از شکایتت صرف نظر کنی. الو، بشرا خانم رو بفرست دفتر من. الو، چطوری بشرا؟ خوبم، شما چطورین؟ ممنونم. میخوام یه سر بیایی دفترم. خیر باشه، چی شده؟ نگران نباش، وقتی بیایی بهت میگم. الان نمیتونم بیام، کار دارم. واسه خبرای خوب دارم. کارت تموم شد، زود بیا. باشه، الان میام. من تو دفتر منتظرت میمونم. ولی حتما بیا، زیاد دیر نکنی ها. باشه؟ باشه. خداحافظ. بیا دفتر من. انام خانوم، بشرا تو دفتره؟ آره. میدونی برای چی اومده اینجا؟ بابا فرستادتش. حتما یه نقشه دیگه داره. اون دیگه نقشه هاش لو رفته. تو نگران نباش. عدنان خودش میدونه چی کار کنه. من اون لحظه تو حال خودم نبودم. اصلا نفهمیدم چی دارم میگم. من هیچ وقت نمیخواستم نهال اذیت کنم. عدنان بیک، خواهش میکنم منو ببخش. نمیدونستم کار به اینجاها کشیده. باور کنین خیلی پشیمونم. حالا هم دارم به اشتباه خودم اعتراف میکنم. من اشتباه کردم، مخصوصا درباره حلمی اونال. نمیخوام در این مورد چیزی بشنفم. من اومدم اینجا تا ازتون عذرخواهی کنم. عدنان بیک، من توانه یه پرداخت جریمه ها رو ندارم. واقعا شرمنده هم. خواهش میکنم کمکم کنین. خواهش میکنم. خیلی خوب، کافیه. آروم باش. خودم دوست نداشتم موضوع به اینجاها کشیده شه. وقت ندارم به مسائل پیش پا افتاده فکر کنم. شکایتمو پس میگیرم. خیلی ممنون. واقعا ازتون ممنونم. ولی از امروز به بعد نمیخوام به هیچ کدوم از اعضای خانوادم نزدیک بشی. اگه دوباره بفهمم در مورد نهال شایعی درست کردی که باعث آبروریزی خانوادم بشه، اون وقت باید منتظر چیز دیگه ای از من باشی. حواست باشه. میخوام کاملا با ما قطع رابطه کنی. بهتون قول میدم دیگه هیچ وقت مزاحمتون نشم. خداحافظ. خیلی ممنون. بازم معذرت میخوام.
رسیدن ماشاءالله رسیدن. سویلا تو برو پایین استقبالشون، به بشیرم بگو بیاد پیشم، کارش دارم. چشم. خوش اومدین خانوم. ممنونم. خوش اومدین. سلام کاتیا. خسته شدم. نظرتون چیه؟ برامون یه قهوه بیارن با هم بخوریم. موافقم. خیر باشه، کسی منو دعوت نمی کنه. خوش اومدین. مراد یواشتر. ببخشید معذرت میخوام. اشکال نداره. میشه برسونمت بالا نه حال خانم خوشگل؟ میام دنبالت عزیزم. میخوام یکم پیش فیروزه خانم بشینم. اگه دوست داری اول برو بالا، مادمازل تو اتاقت منتظرته. حالا که مادمازل هنوزم اینجاست، حتما یه چیزی شده. با اجازه یه سر میرم پیشش. باشه. سب کن نهال، منم باهات میام. خیره انشالله. چی شده؟ بشیر بیا، مادمازل کارت داره. همه تو اتاق نهالن، میخوان سورپرایزش کنن. مگه تموم شد؟ بله خیلی قشنگ شده. خیلی خوبه. نکنه همه وسایلم نیومده. نمیدونم. سورپرایز. باورم نمیشه. کی وقت کردین همه رو مرتب کنین؟ شنیدم که تمام روز تو سالن میمونی. دوست داشتم برات سورپرایز کنم. باورم نمیشه. خیلی قشنگ شده. پرده ها خیلی قشنگن. کی انتخابشون کرده؟ حتما سمیر خانوم. نه من انتخابش کردم. گفتم دو روزه تمومش کنن. خیلی ازت ممنونم مادمازل. واقعا که خیلی با سلیقه‌ای. همه ی وسایل رو منو مهند انتخاب کردیم. البته تقریبا همش رو اون انتخاب کرد. به هم گفت مثل غنچه گل بودم که حالا باز شدم. که اینطور. راستشو بخواید آینه و میزش زیاد قشنگ نیست. برعکس خیلی قشنگه. مامانم خیلی از این اتاق خوشش میاد، این مدل رو دوست داره. مطمئنه. خیلی خیلی خوشم اومد. خیلی قشنگه. منم خوشم اومد. اینطوری از قبلیه بهتره. این همونیه که میخواستم. من که خیلی خوشم اومده. مبارک باشه. حالا بریم اتاق منو ببینیم. اتاق تو هم تموم شده؟ بله، فقط که نباید اتاق تو کامل باشه، مال منم کامل شده. ببینید لذت ببرید. وای اتاقت مردونه شده. منم همینو میخواستم. مبارک باشه عزیزم، خیلی قشنگ شده. منم چند تا بازی میارم تا بذاریشون تو اتاقت. آخ جون آخ جون، هر کی باید یه هدیه واسه اتاقم بیاره. خب امروز چطور بود؟ برام تعریف نکردی. امروز اتفاقات خیلی خوبی واسم افتاد. خب کاملا واضحه. احساس میکنم تغییر کردی، انگار یه نهال دیگه رو برومه. چون رفته بود جلسه، درسته؟ عدنان بیک اومد؟ بله. رسیدن بخیر. خیلی ممنون. خیلی ممنون. رسیدنتون بخیر. حتی فیروزه خانم هم اومده استقبالمون. حتما. از جنگ هلمی اونال برگشتین، حتما پیروز شدین. حالتون چطوره؟ خدا رو شکر. خدا رو شکر. چطور پیش رفتید؟ تعریف کنید، دوست دارم همه چی رو بدونم. بریم بالا صحبت کنیم. بریم، بفرمایید. ببخشید، این اشتباهی رفته بود تو اتاق مراد. یه سری وسایل هست که باید ببرید پایین. چشم. موقع شام میبینمت. میخوای بگم غذا تو بیارن تو اتاق؟ نه اصلا.
نهال، امروز با هم صحبت نکردیم. آره درسته، منم یه چیزایی میخوام ازت بپرسم. واقعا؟ آره. بابا رسیدن. چطوری؟ خیلی ممنون. خیلی خوبم. خوش اومدی عزیزم. فردا میرم مسافرت. کجا میری؟ آذربایجان. واقعا میخوای بری؟ بیایید بریم تو سالن، اونجا حرف بزنید. بفرمایید. خیلی دوست دارم بفهمم چه اتفاقایی تو آنکارا افتاده. فعلاً اتفاقه. چی میخوای ازم بپرسی؟ نگرانم کردی. من تا امروز فکر میکردم خیلی به هم نزدیکیم. مگه غیر از اینه؟ شما بگین. این چه سوالیه که میپرسی؟ خیلی خوشحال شدم. نمیدونید الان چقدر خیالم راحت شد. انشاءالله که از بازارم اخراج بشه. البته این اصلا کار آسونی نیست. همه ی شرکاشم تحت مراقبتن. باید ببینیم چی میشه. خیلی عالیه. نهال کجاست؟ داره واسه اتاق جدیدش جشن میگیره. مهند چی؟ اونم بالاست؟ نه هنوز نیومده.